أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين صدق الله العلي العظيم. ای 14 رکوع از سوره بقره است. بحث شروع شده از رکوع 4 تبعال اینمی مسائل بنی اسرائیل، مناظره به همراه بنی اسرائیل، شناعت‌های یهود و بنی اسرائیل در مقابل نعمت‌های پروردگار. مناسبت رکوع به همراه ما قبل، در رکوع ما قبل بیان شناع یهود. در این رکوع الله رب العزت ذکر انعامات پروردگار عالم است بر بالای یهود لاصلاحهم. دشمن دوست می گردد بواسطه انعامات، اگر دشمن عقلمند باشد، سفیه نباشد. الله میگه شما احکام را زیر پا میکنین او یهود. بکار ای بود که ما شما را گرفت میکردیم، لیکن بجای گرفت چی میکنیم؟ انعام سرتان میکنیم تا اینکه شما اصلاح شوید. خلاصه بیان مسلمات یهود. بعضی چیزا ایتو است که او بنزد یهود هم مسلم است، مثل بودن قبله بیت الله. بیت الله یک مسلم قبله است، چرا که در تورات نوشته بود که نبی آخر زمان کی بیاید، وقتی که هجرت بکند 15 یا 16 ماه او به طرف بیت المقدس نماز میخواند. لیکن اصلی قبله نبی آخر زمان او بیت الله است. او در تورات نوشته بود و اینها به تورات ایمان داشتند. پس از مسلمات یهود شد کعبه بیت الله است، کعبه قبله مسلمان است. لیکن با وجودی که به اعتبار عقیده اونها یک امر مسلم بود، بازم قبول نمیکرد. نو بنزد الله این ایتو یک کرداری بنده بسیار بدش میاد. یک انسان گفت نمیفهم، میگه تسلیم نداریم، نه خو یک عذر است. و یک انسانی که مسئله را میفهمه و باز ای جرم مرتکب میشه، ای بسیار بد است. الله همه ما و شما را نجات بده از تو عمل که دیده و دانسته نافرمانی احکام خدا را بکنیم. دیده و دانسته. الله میں فرماید یا بنی اسرائیل، اے اولاد یعقوب علیہ السلام، اذکروا نعمتی، یاد کنین شما نعمت های مارا، التی ان نعمت های کی انعمت علیکم، انعام کردیم ما بر بالای شما. و یکی از آن نعمت های کی عظیم نعمت است که فضلتکم علی العالمین، فضیلت دادیم ما شما را بر عالمین فی زمانکم، در زمانه شما او بنی اسرائیل که شما با همراه قوم های دیگر زندگی می کردین. بهترین قومی دنزد الله بنی اسرائیل بود، چرا که اینا مومن بودن، اینا اهل کتاب بودن، با کتاب ایمان داشتن، لہذا فضیلت دادن.
این انی فضلتکم ای خو خطاب به او بنی اسرائیل است که در زمانه رسول الله موجود است. ما بار بار برتان تکرار میکنیم. الان که اینا خو فضیلت بر بالای عالمین نداشت. در این وقت خو افضل ترین مردم کی بود؟ مسلمانان. خو بازم الله به اینا خطاب نیک انی فضلتکم علی، چرا که فخر پدر فخر بچاست. هذا ابنایی فجئنی بمثلی. واتقوا یوما، بترسین از روزی که لا تجزی نفس. تفصیلی آیات را ما در ما قبل برتان کردم، چرا که پیشتر هم یہ آیات تیر شد. واتقوا بترسین او بنی اسرائیل، خطاب بنی اسرائیل است، لیکن تا روز قیامت کی چقدر مردم میں آیا ہمیں حکم دارا. واتقوا یوما، بترسین از روزی که لا تجزی نفس، بدل دادا نمی شود نفس یک نفس عن نفس از نفسی دیگر شیئا اچشیرا. ما برتان گفته بودیم که مراد از نفس در اینجا نفس کافره مراد است. لا تجزی نفس عن نفس شیئا، یعنی یک کافر در روز قیامت از کافر دیگر ولو که پدر باشه، بچه باشه، ماما باشه، کاکا باشه، ایچ دفاع کردن میتواند. ولا يقبل منها عدل، قبول کردن می شود منها از نفس کافره عدل فدیه، که پیسه بیتی با پیسه خود خلاص کند جهنم. ولا تنفعها شفاعه، نفع نمی رساند همین نفس کافره را شفاعت، چرا که برای نفس کافره که شفاعت نمی کند. ولا هم ینصرون، نه شفیقاری موجود است، نه کسی موجود است که نه آرا از عذابی جهنم بزور خلاص بکند. ولا هم، چار اسباب ما گفتیم در دنیا اسباب خلاصی است، در روز قیامت یار چار اسباب مسدود می گردد، بند می گردد. و اذ ابتلی ابراهیم، یاد کو او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، وقت که امتحان کرد ابراهیم علیه السلام را ربه، رب ابراهیم، بکلمات، بیک چند کلمه، فاتمهن، پس حضرت ابراهیم علیه السلام امین چند کلمه را پورا کرد. الله رب العزت از حضرت ابراهیم امتحان می گرفت و بعد حضرت ابراهیم در امین امتحان کامیاب می شد. وقتی که محصل کامیاب شود مستحق به این است که برای او چیزی انعام داده شود. الله رب العزت میگه ابراهیم در امتحان کامیاب شد، سیله چی داده شد، انعام چی داده شد؟ انی جاعلک للناس اماما. وقتی که امتحان را کامل کردی، تکمیل کردی، نو ما میگردانیم تو را او حضرت ابراهیم علیه السلام للناس اماما، برای مردم پیشوا. ما دا بچه بودیم در مسجد آخوند صاحب که برای ما سبق میداد، نو یک چیزایی را برای ما میگفت، بنده کیستی؟ نو باز با ما یاد میداد که بگو که بنده خدا هستیم. باز میگفت که با ملت کیستی؟ باز یاد میداد که با ملت ابراهیمی هستیم، ملت ابیکم ابراهیم. باز میگفت که با امتی کیستی؟ با امت محمد رسول الله. باز میگفت که با مذهبی کیستی؟ باز یاد میداد که با مذهب امام ابو حنیفه، چرا که افغانستان کلش حنفی است الحمدلله. باز میگفت که امام ابو حنیفه با مذهبی کی است؟ یا خون صاحب با ما میگفت که امام ابو حنیفه با مذهب خود است. باز سوال میکرد که اگر کسی شما سوال کنه که مذهب خود امام ابو حنیفه چی بود؟ قرآن و حدیث. چی؟ قرآن و حدیث. سبحان الله، چه عجیب ترتیب دادگی بوده، برای ما مردم یاد میداد. در اینجا این کلمه آمد که و اذ ابتلی
ابراهیم ربه بکلمات. کلمات چی بود؟ مختلف اقوال نقل شده است. امام طاووس یا از جمله تابعین است، او میگوید که ابتلای پروردگار حضرت ابراهیم را که کرده بود ب10 کلمات، 10 چیز از او سوال کرده بود، 10 چیز را از او امتحان گرفته بود که همین 10 چیز هر دایشان امور فطرت است که در سنح ذات در فطرت در تخلیق انسان موجود است. 5 فی الراس، 5 او چیزی که در سر است و 5 در بدن دیگر است. و 5 چیزی که در سر است، 1 قص الشارب. حضرت پروردگار عالم و عالم حضرت ابراهیم را به این امتحان کرد که قص شارب بود، بریتای تا کم کو کم. قص اصلا قیقی چی بریدن را میگوید، یکی حلق است. قص شارب کم کردن موی، این سنت ابراهیمی است و به همین سنت ابراهیمی پیغمبر امر کرد، آل سنت محمدی شد. شما ببینید یہ اصل سنت ابراهیمی است. پیغمبر امت خود را به همین قص شارب امر کرد، وقص الشوارب. آل سنت کی شد؟ بگو محمدی. گوش بگیرید، دلی بسیار گپ است. بعضی جوانا یا بعضی می سفیدا جوانا لا این کار نمیکنه، می سفیدا این کار میکنه، ابرتای شویت میکنه. امی بینید امی سراخای بینیش قدمی چی قدمی بریتایش بند میباشه. تو فهمیدین؟ یعنی نمیدانیم برینای چی گفته و چرا ایتو میکنه. فکر رسید؟ نبی علیه السلام وقت الشوارب، بریت را پایان بکنین، ایتو پایان بکنین که حتی سرخی این جا معلوم شود. بعض مردم تعبیر میکنه که مراد سرخی اینجا است، لب. این لب معلوم شد، این لب خوبی است و معلوم است سرخی است، اینجا خوب موی سبز نمیکنه. در اصل حقیقت تو نیست، مردم غلط تعبیر میکنه. ای تو کم کو که اینجا را سرخیش معلوم شود. این یک مسئله. باقی کل کردن که ماشین را مکمل کل کردن مثل سر که آدم کل میکنه، این را امام مالک رحمت الله علیه مکروه گفته، بلکه مسله گفته است که این مسله است، این تو باید نکنه. دیگر امامای مذهب مثل امام شافعی، امام احمد بن حنبل هم به قص قول کرده است، به حلق قول نکرده است. حلق را بدعت گفته. واحد امام ابو حنیفه رحمت الله علیه است که قول به جواز حلق کرده، که حتی کتی پاکی کی را کلام بکنی ای جایز است، لیکن این قدر بلند کردن که این لب را فوت بکند این ناجائز او مکروه تحریمی است، بلکه حرام است. بریتار ایتو اینجا بعضی مردمی تو میکنن که اینجا ایرا سبالتین میگوید در عربی سباله، امینجا را محایش کم ذره دراز میکنه، علی ما خو کم کده امنی بعضی مردم اینجا را دراز میکنه. این سنت عمری است. سبالتین حضرت عمر رضی الله تعالی عنه گذاشته است. اینجا مویای امینجا را ای تو دراز کرده که درش گد شود، اینجا باقی نداره. یک مسئله. بعضی مردم که اینجایش از ریش پر میشه از موی، ایرا انبسه میگه. فهمیدین؟ ای با اتفاق علماء ریش است، ایرا دست باید آدم نظره، ایرا کال نکنه. بعضی مردم اینجا را کال میکنه، این ناجایز و حرام است. فهمیدین؟ یکی
اینجا تا به اینجا را بعضی مردم موی داره و بعضی مردم نداره. ولی ما نداریم اینجا، ما موی پر نمیشه، بعضی مردم پر میشه. اینجا را باید نگیره. باقی اینجا که ما بین است، این نه در بریت است نه در ریش است. ایرا اگر آدم بگیره باقی نداره. اگر اینجا موی داشته باشه را نگیره، اینجا را نگیره. همین ما بین اگر موی داشته باشه بگیره باقی نداره. کیرتان رسید؟ وقص الشوارب، قص بکنین شواربتان را، یعنی بریتایتان کم بکنین. وعف اللحى، پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم میگه ریشه را دراز کنین. من تشبه بقوم فهو منه. در روز قیامت شما خسته نشوین، چون که شما اکثر استادا هستین سی خو رواج مردم همی تو آمده، رواج ما و شما بر بالای دین ما و شما غلبه کرده است. ورنه ما بار بار از انتهایی شفقت برتان میگم، از انتهایی شفقت. کسایی که ریش خراب میکنه یا کل میکنه، او یک دفعه می عکس خود را در وقت ریشکلی هم بگیره، او باز دو مرتبه وقتی که ریش مان دراز شد مطابق سنت شد، باز هم یک تصویرش بگیره و باز دن اردویش نمیتون متقابل بمانه که کدامش خود زیباست. خدا با ما شما بسیار مهربان است. ای تو امر را هرگز به ما نمیکنه که او یا در صورت ما نقصان داشته باشه عیب باشه یا در سیرت ما عیب باشه. ادی خاطر است که نبی علیه السلام وعف اللحى، وعف اللحى، ریش دراز کنین. امر است، امر است برای وجوب است. اینجا علما شتگی است، استادا شتگی است، ایرا میفهمه امر است برای وجوب است. وای کاش که یک دفعه مردن میشد و باز چند پس زنده شدن در دنیا میشد قبل از قیامت، که ما میفهمیدیم که چیزی که پیغمبر برای ما گفته او در خیر ماست یا در شر ماست. یک امر به حضرت ابراهیم علیه السلام پروردگار عالمی کرد که وقص الشوارب، قص بکشه، بریتا را کم کو. وعف اللحى، ریشه دراز کن. دوم والمزمزه، در وقت طهارت 3 مرتبه آب در دهن انداختن. والاستنشاق، 3 استنشاق 3 مرتبه علیحده آب گرفتن، نو آب گرفتن، در بینی کش کردن. آواز پس بینی را اسے والسواکو، کہ حضرت ابراہیم مسواک بزن و یہ کل را پیغمبر علیہ السلام امر کردہ. ادھر اصل حقیقت سنت ابراہیمی است، لیکن پیغمبر به همه چیزا اینا امر کرده است. لولا ان اشق على امتی لامرت بالسواک عند كل صلاه او كما قال علیہ السلام. او یہ فائدہ ہے کہ امام غزالی ذکر کرده است، گوش بگیرید. ضعف است، ام برای جسد ام برای روح. کسی که مسواک میزنه با واسطه مسواک از بسیاری مرضهایی که از لحاظ تنفسی بر انسان پیش می شود از دفاع میکنه. ایرا دکتر صاحب هم میفهم. و فرق الرأس، فرق الرأس معنی اگر کسی موی میمانه، نو موی را ایتو بمعنی که موی دراز شود تا اینجا را تا گوشه، یا تا اینجا را یا تا اینجا را، 3 قسم موی است. ایرا ایتو جدا بکنین، ایتو نصفش ای طرف از گوشت تیر بکنین، نپیز. باقی دا انگریزانو سر دا الحاد دی.
سر دیگه سر ماشین میکنه، اینجا را امینه ایتو کال میکنه، تو کال میکنه. ای با اتفاق علما مکروه تحریمی است، حرام است. برای ملا حرام است، برای هر کسی که میکنه. یا کلش سیده ماشین بکنه یا موی بمانه. باقی این سرایی که ما و شما بیمانیم از خدا معافی بخوایم، ما هیچی گفته نمیتانیم. این سری مسلمان نیست، این شکل و شباهت مسلمان نیست. اگر میگوی که کل دنیا خوب همی بالا گرفتار است، خو یک بابا ما بزنیم که در دنیا اسلام است. مسلمان ها در دنیا وجود داره، اسلام خو وجود نداره. فرق میفهمید؟ در دنیا مسلمان ها وجود داره، اسلام وجود نداره. اسلام کوچ داده است، کوچ داده است. یه تو مثال داره، مثل بوتل شراب باشه، در سر بوتل شراب نوشته کنی دا اسلامی شراب. کتی همین نوشته کردن همی شراب اسلامی شده میتانه؟ کتی اسلام گفتن اسلام شده میتانه؟ اگر سعودی است، اگر دیگر همسایه ماست، دیگر همسایه ماست، او صرف یک نام اسلام میگیره. اسلام خود یک مصداق داره و اون مصداق در روی دنیا برداشته شده است. مسلمان ها وجود داره، در هر جا وجود داره. در امریکا وجود داره، نمازخانی در امریکا وجود داره. گوش بگیرین، دنیای کفر هیچ وقت به همراه مسلمان ها مقابله نکرده. مقابله که میشه و اصلا با نظام مسلمان ها میشه، و چون که نظام مسلمان ها از روی دنیا برداشته شده است، در امریکا هم برش اجازه است مسجد جور بکنه، نماز بخانه. فرانکی نظامی بت پرستی و نظامی غیر الله را نماز خواندن از بین برده نمیتونه، او شمشیر به کار داره. بناهن در روی دنیا مسلمانان را دنیای کفر بازی داده است. آزادی صاحب، این قرآن به خاطر آزادی آمده است. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. این برای انقلاب آمده است. این که ما به این فکر هستیم که آزادی در چوکات اسلام است، نه آزادی مطابق خواهشات انسانیت، با وجود که خواهشات انسانیت پر از خرافات است. در دنیا که آزادی میخواه، کدام آزادی؟ ای در تحت یک نظام آزادی میخواه یا در تحت هوا و خواهشات خود آزادی میخواه؟ دنیا خود در تحت خواهشات خود آزادی میخواه، در تحت نظام. مسلمان آزاد در تحت نظام اسلامی است، نه اینکه به آزادی خواهشات که چیزی دلم میخواد آن را بکنم. ما برتم روز گفتیم، ملا بجلگر میگفت که بخاری میگه که دا ملایان در شد مخالفت که دیگه حقوقش خدا ده، میگه میگه حق شما ده که ما زیر خواه کنیم و سرم بالا خواه کنم. بس اتنی نیست آزادی. اسلام الدنیا سجن المؤمنی، سجن هذه خاطر که مقید است، یا خاص راسته را برای مسلمان نشان داده است که اگر ادی غلط ادی را این طرف می روی هم در هلاکت می غلطی، اگر ادی را این هذا صراطی مستقیمه. قرآن میگه هذا صراطی مستقیمه، سیده برو، ولا تتفرقوا فتولک، این طرف و طرف نرو هلاک میشی. اسلام آزادی داره، خود در چوکات آزادی داره، نمی چوکات آزادی. این آزادی خواهشات نیست. نوی پنج چیز: قص الشارب وعف اللحى. این سنت ابراهیمی است، باز پیغمبر ما و شما را امر کرده است. مزمزه 2، استنشاق 3، سواک 4، فرق الراس اگر سر میگذاری. او گوش بگیرین، سرماندن سنت است. نبی علیه السلام یک کسی که موی سر میمانه ای بری امانت است، ای را عزت بکو، خوب نگاه بکو. فرق شان مسلمان است. وجهشی بود یهود یک عادت داشتن، اونها کلاه سر میکردن، لنگی سر نمیکردن.
نصارا باز لنگی سر میکردن، کلاه سر نمیکردن. صحابه کرام حیران شد که ما چی رقم بکنیم. حضرت پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم برش گفت خالف الیهود و النصارا، مخالفت یهود و نصارا را بکنین، یعنی هم کلاه سر کنین هم لنگی سر کنین. گوش بگیرید، یه امر رسول الله است، یکی ایست که فرائض است. اگر که این سنت است، لنگی سنت است، نماز سرلوچ خواندن هم جایز است. خو این را باید آدم بفهمه که فایده و نقصان خود بفهمه که ما با لنگی سر نماز بخوانیم چقدر است، با کلال نماز بخوانیم چقدر است، لوچ سر نماز بخوانیم چقدر است. انسان کو پش پیدا خود میگرده، پیدا خود باید پیدا بکنیم. با هر تقدیر این پنج چیز که است، این درسا است، این فطرت است که الله رب العزت ابراهیم را امتحان کرد. و پنج چیز دیگر است که در بدن انسان است. مثلا اول تقلیم الاظفار، گرفتن ناخن، این سنت ابراهیمی است. او باز پیغمبر امر کرد که در هفته یک دفعه ناخن بگیرین. و افسوس به حال ما که زن مسلمان ناخن میمان، ناخن قص الشعر، تقلیم الاظفار، این سنت ابراهیمی است. او باز نبی علیه السلام امر کرده است. و نطف الابط، کندن موی بغل. چقدر مهربان پیغمبر است، چقدر مهربان خداست. همینجا اگر انسان مویش نکنه، پاک نکنه، صفا نکنه، در یک هفته این قدر بوی جور میکنه. و خدا قسم است که پالوش کس ششته نمیتنه. این مهربان پیغمبر را ببین. والاستنجاء بالماء بعد الحجر، پنج. وقتی که انسان استنجا بکنه او بعد از استنجا آب استعمال بکنه در جای استنجا، این بسیار ممدوح است. این پنج در تمام بدن انسان است. این سنت ابراهیمی است و بعد پیغمبر امر کرده است که یک قول است که و اذ ابتلى ابراهیم ربه بکلمات فاتمهن، این دا چیز را حضرت ابراهیم عمل کرد. بعضی علما میگوید که مراد از این کلمات این در اصل حقیقت مناسک حج است، افعال حج. چه رقم احرام بسته کنیم، چه رقم تلبیه بگویم، چه رقم طواف بکنیم، چه رقم بین صفا و مروه بگردیم، چه رقم این همی چیزای حج که از افعال حج، ذبح چه رقم، مینا چه رقم، به عرفات چه رقم بریم. این افعال را برای حضرت ابراهیم علیه السلام امر کرد، حضرت ابراهیم را پورا کرد. بعضی علماء دیگر میگه که الله پروردگار که ابراهیم علیه السلام را امتحان کرده است و 7 چیز است. اذ رأى کوکبا قال هذا ربی، قال هذا ربی. چرا که قوم حضرت ابراهیم علیه السلام ستاره پرست و این همی چیزا بودن، با ستاره ها عبادت میکردن. مناظره را ببین، اذا رأى کوکبا قال هذا ربي فلما أفلت قال إني بريء لا أحب الآفلين. فلما رأى الشمس بازغا قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال إني لا أحب الآفلين. بالنار در آتش انداخت. و بالهجرة از عراق برش امر شد، نمرود در عراق بود. بعد از آتش حضرت ابراهیم علیه السلام را امر کرد که برو به طرف چی برو، شام برو. و بذبح الولدی، به ذبح کردن بچه او را امر کرد. و بالختانی، خلاصه مطلب این که مختلف اقوال موجود است. حاصل است
که الله رب العزت ابراهیم علیه السلام را امتحان کرد بالاوامر و النواهی، بعضی چیزا را برش امر کرد و بعضی را نهی کرد. نو این چیزا را حضرت ابراهیم علیه السلام پورا کرد. وقتی که پورا کرد قابل انعام شد که باید برای او انعام داده شود. نو در بخاطر انعام الله رب العزت به ابراهیم گفت که در امتحان کامیاب شدی، انعام تمیتیم. و انعام چیست؟ انی جاعلک للناس اماما، ما تو را میگردانیم برای انسانیت امام و پیشوا. از این خاطر یهود میگه ما ابراهیمی استیم، نصارا میگه ما ابراهیمی استیم. پسان می آئی انشاءاللہ العزیز. یعنی ابراهیم یک شخصیت مسلم عند الانسان، کافت الانسان است، مسلم انسان است. یہ انعام پروردگار بود که برای ابراهیم علیه السلام داد. مراد از امامت نبوت است، نبی قرار گرفت. او یا امر کرد به تطهیر البیت، چرا که در بیت الله بتها بود. حضرت ابراهیم را امر کرد که این بتها را گم کو، بنای مکه را بکو. الله رب العزت می فرماید قال و من ذریتی. خوب متوجه باشین، قرآن بخوان به صورت معنا کی مثل او، ندیدهی چو دیدا و نشنیدهی چو گوش. آدم مزه میتا. مکالمه الله به همراه ابراهیم است. چی میگه برش؟ قال و من ذریتی، پدر سر اولاد خیلی مهربان می باشد. ابراهیم علیه السلام گفت که ای پروردگار، وقتی که تو مرا انعامیتی پیشوا میگردانی برای مردم و ای را در نسل ما باقی بگذار، ای امامت را در نسل ما باقی بگذار، یکی با دیگر انتقال بکنه. و من ذریتی، اولادهای ما را هم امام و پیشوا برای انسانیت بگردان. حضرت ابراهیم علیه السلام کی گفت؟ الله برش گفت جناب گوش بگیر، در ذریت و در اولاد تو ایتو مردمی میایی که قابل امامت نیست. قال لا ینال عهد الظالمین، در اولادای تو خوی تو مردم هم پیدا میشه که او نااهل و نافرمان است، از احکام خدای سرکش است، متمرد است. اونا را ما هرگز امامت نمیتیم. فهمیدین؟ نااهل انسان اگر که بادشاہ میشوه، خود در شریعت و امام نیست. الله رب العزت می فرماید ولا ینال عهد الظالمین، نمیرسد با من وعده ای که ما بامرای تو کردیم که تو را امام میگردانیم. از ظالمین، او مردمی که ظالم است در حق خود. و اذ جعلنا البیت مثابتا، یاد کو محمد رسول الله، وقتی که گردانیدیم ما بیت الله را مثابتا جای ثواب، للناس، از برای مردم. یک نماز با یک لگ نماز است. کسی که اونجا برو یک نماز با چند نیشن؟ مثابتا للناس، جای ثواب از برای مردم. ظرف است. و امنا، او گردانیدیم همین بیت الله را جای امن. کسی که قتل بکنه بیرون، او بس برو در بیت الله. در بیت الله کسی قصاص گرفته نمیتونه، کدی حد جاری کرده نمیتونه. حاکم وقت مجبور است که او را از بیت الله بکشد، او بعد از آن در غیر حل در حل از حرم بکشد، در حل بعد اگر قصاص میگیره اگر نو ای جای امن است. او اتخذوا من مقام ابراهیم مصلا، او بگیرین شما او مومنها من مقام ابراهیم، از جای پای حضرت ابراهیم علیه السلام مصلا، جای نماز بگیرین. مقام ابراهیم خود دیدین سه، یہ وہ سنگ است که وقتی که ابراهیم علیه السلام دیوال میزد، حضرت اسماعیل علیه السلام سنگ میداد. دیوال کی بلند شد،
باز حضرت ابراهیم علیه السلام دستش نمیرسید، یک سنگ اور زیر پا کرد. باز ابراهیم علیه السلام سنگا را میداد. قدرت خدا را ببین که همین نشانه های پای حضرت ابراهیم علیه السلام در همین سنگ پیدا شد، جا بجا شد و نه تا امروز برای ما و شما یک نشانه ابراهیمی است. در همین وقتی که انسان طواف بکنه سر بیت الله و بعد از آن 2 رکعت نماز سرش واجب می شود. 2 رکعت نماز بعد از طواف 2 رکعت نماز واجب می شود و نمید 2 رکعت نماز خوب کار چیز که در پیش همین مقام ابراهیم خوانده شود. این نه واجب است نه فرض است، بهتر است. خو اگر ازدحام بود که او جای برات میسر نمیشد، در هر جای حرم که خواندی این واجب ادا می شود. فکر است کوشش نکنه آدم که خام 2 رکعت بعد از طواف ما پیش به مقام ابراهیم بخوانیم، یا مثلا همچنان حجر اسود ما خام بوسه کنیم. او مردم تکلیف میتا زور میزنن، بعضی دیدن شما اونجا خصوصا همین مردم سیاه که میانه ایتو زور میزنن، من قبیله اورم کسی هم کده نمیتونه که میای مثل شترا وارد سری آدم میزنه. خدا این سنت نیست، غلط طریقه است. اگر وقت پیدا کردی حجر اسود را بوسه کردی فبیها، اگر نه یک سلامی بیتی بس خلاص سنت ادا شد مقام ابراهیم. وعهدنا الى ابراهیم و اسماعیل، وعده دادیم ما به طرف ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام ان طهرا بیتی، پاک کنین بیتی خانه مارا که بیت الله است. نسبت تشریفی است، الله خانه نداره صاحب، الله خانه نداره، اضافت تشریفی است از برای تعظیم. میگه غلام بادشاه، غلامی بادشاه، غلامی خودش یک ذلت است، لیکن که نسبتش به طرف بادشاه شد او میگه اطاعت کو، میگه اطاعت کو، غلامی بادشاه میگه. اینجا هم این اضافت بیت به طرف الله این تشریفی است. للطائفین از برای طواف کنندگان، والعاکفین از برای اعتکاف کنندگان، والرکع السجود و از برای مردمی که رکوع و سجده میکند یعنی نماز میخواند. اللہ رب العزت میں فرمایا و اذ قال ابراہیم، یاد کو او نبی علیہ السلام، اذ قال وقت کی گفت ابراہیم و ابراہیم علیہ السلام، رب اجعل هذا بلدا آمینا، اے پروردگارا ای بیت اللہ را بگردان یک شہر آمینا کی جائے امن از برای انسانیت باشا، ورزق اہلہ من الثمرات، رزق بیتی مردمی کی بود و باش می کند در بیت الله من الثمرات از میوه. اجی صاحب ما شما کی دیدیم رفتیم نه، او یک کوهستان که سرسبز یک چیز هم نداره، یک درخت هم نداره، مگر او درخت که قیدیس کسی شنانده باشه. لیکن در شهر مکه ایتو میوه های موجود است که یقین بکنین که ما تا آل در فکر ما هم نماده بود. یک دفعه گشنه شدیم رفتیم ایتو کیلا موجود بود، نمی قدر کیلا دلم شد که شاید یه تو یک گیلا چیز باشه چوب باری. خب بازم در دلم گشت بیا تو یک دانه رو 1 درهم میداد، یک کیلا را به 1 درهم میداد. گرفتیم، صاحب آنقدر شیرین بود، نمیدانیم که از کجا بود. سیبایی بودن که حیران میماندی، یعنی روی دنیا کی چقدر میوه داره او در حرم محترم موجود است. این وعده حضرت ابراهیم پورا کرد الله رب العزت، ورزق اهله من الثمرات، رزق بتی اهلها من بلدرا کی مکه است، من الثمرات از میوه، من آمن منهم کسی که ایمان دارد، منهم از اونها، بالله با الله، والیوم الاخر بروز آخرت. الله این وعده را برش پورا کرد. قال ومن کفر. اینجا شما در یک نکته نظر بکنین، حضرت ابراهیم علیه السلام از ما قبل یک الهام گرفت. اونجا گفت که الله برش گفت انی جاعلک للناس اماما، ما تو را پیشوای انسانیت قرار میتیم. نو حضرت ابراهیم دستی در دلش فکر اولاد خود شد که و من ذریتی، اولادای ما را هم امامت بتیم. الله برش گفت که در اولادای تو خوب و بد است
و خوبش خوب بر تقدیر خرابش ما امامت نمیتیم. لا نحن عادی الظالمین. از حضرت ابراهیم الهام گرفت. اینجا مسئله رزق بود. نو گفت که رزق بیتی از ثمرات کسی را من آمنه که ایمان داره، یعنی نان را صرف به مؤمن بیتی به کافر ناتی. چرا که در اولاد ما خوبی از کافر هم موجود بوده دیگه. چرا که از اونجا معلوم شد نه چه لا اله الا عهد الظالمین، ظالم کافر است. مراد از ظالم کافر است، یعنی در اولاد ابراهیم علیه السلام کافر هم میاد. الله گفت به کافر ما امامت را نمیتیم. فکر حضرت ابراهیم آمد که اینجا باید خطا نشیم. اونجا خطا شدیم که از خدا خواستیم که ذریت مطلق که ما را امامت بیتی. الله برش گفت نه در ذریت تو کافر هم موجود است، به اون نمیتیم. اینجا مسئله رزق آمد، نو او گپ یادش بود که اینجا خطا نشویم. این رزق آمد برای او کسی طلب کنیم که او مؤمن باشه. نو چی گفت؟ وارزق اهله من الثمرات من آمن منهم. صرف مؤمنان بیتی الله. کدام مؤمنان که ایمان دارد با الله به روز آخرت. الله گفت حضرت ابراهیم بعد هم خطا شدی، دنیجا باز خطا شدی. رزق مسئله علیده است، امامت مسئله علیده است. امامت به کافر نمیتیم، خو رزق را به کافر هم میتیم. قال گفت الله ومن آن کسی را هم رزق میتیم، ومن کفر کسی که کفر میکند در دنیا فامتعه قلیلا، فایده میتیم که فایده رزق است یک کم زمان، چرا که زندگی بسیار کم است. اگر 100 سال هم عمر بکنه و کم است. ثم اضطره الى عذاب النار، بعد از آن مضطر و مجبور می سازیم، محتاج می سازیم او را الى عذاب النار، با عذاب آتش. طرز فهمیدین؟ خدا وعده رزق را به امرای مطلق انسان کرده است، امامت را به امرای مومن و مسلمان کردگی است. نو حضرت ابراهیم علیه السلام چون انسان است در هر دو جا الله رب العزت می فرماید و بئس المصیر، بسیار بد است بازگشت به جهنم، که انسان به جهنم برود بسیار بد است. الله رب العزت می فرماید یاد کو اے نبی علیہ السلام واذکر مقدر است اینجا اذ یرفع ابراهیم، وقتی که بالا کرد ابراهیم علیه السلام القواعد بنیاد من البیت از بیت الله و اسماعیل او حضرت اسماعیل عطف بر بالای ابراهیم، یعنی هر دویش بالا کرد، یکیش دیوار میزد و دیگهش سنگ میداد. نو چی گفت در وقتی که دعا دیوال میزد چی میگو؟ ربنا ای پروردگار ما تقبل منا، قبول کو از ما، انک انت السمیع العلیم، تو شنونده و علم والا هستی. ربنا ای پروردگار ما وجعلنا مسلمین لک، بگردان مردورا و ذریت جمع به اعتبار ذریت است، ورنه حضرت ابراهیم و حضرت اسماعیل خود دو نفر است. وجعلنا جمع سیگا ذکر شد، مسلمین دو مسلمان بگردان مارا، لک از برای خود، منقاد بگردان مارا از برای خود، و من ذریتنا و بعضی از ذریت مارا امتا مسلمتا لک، یک امتی مسلم از برای تو که منقاد باشد برای تو. و ارینا مناسکنا، نشان بیتی بری مارای حجرا. و تب علینا، اگر ما چیزی غلطی میکنیم اے پروردگارا رجوع بکن بر بالای ما بنی کی، انک انت التواب الرحیم، تو توبه قبول کننده رحم والا هستی. ربنا اے پروردگار ما وابعث فیهم رسولا منهم، روان کو بفرست فیهم در بین همین امت کی ذریت ماست، رسولا یک رسول را، منهم از من خودی امت، نه جن نه ملک، بلکه از خود از من امت. چی کار بکنه و رسول؟ یتلو علیهم، که تلاوت کنه. مولی صاحبان تای پیزی یتلو جمع سگا ده کم افراده، یتلو جمع ده کم افراد. جزاک الله. په اعتبار د لفظ دا جمع ده،
لیکن دا مفرد صيغه ذکر ده چې د دې ضمیر راجع دی رسول ته، رسول مفرد ذکر شوی دی، خو دلته جمع ولې راغلی؟ بعض علما جواب شی میکنه که به خاطر تعظیم، که او روز ما برای تان گفتیم تو شما برای تعظیم استعمال، برای یک فرد که شما تعبیر خطاب میکنید این چیز تا بگو تعظیم است، اگر تو میگی یک قسم اهانت معلوم میشه. نو یطلو را جمع به خاطر تعظیم ذکر کردگی است، لیکن جواب علمی است، جواب علمی. خطان لا یقاسان، خطان لا یقاسان، گرامری نحوی در تحت قانونی قرآن داخل است. این تو نیست که قرآن در تحت قانونی نحو داخل است، چرا که نحو را کی استنباط کرده است، کی ایجاد کرده است؟ علماء ایجاد کردگی است، انسان ایجاد کرده است. این کلام خداست. خطان لا یقاسان، خط العروض و خط القرآن، بس این در تحت قواعد است. چی نمیاد بگو؟ در تحت قواعد نحوی و صرفی نمیاد. شباس رسولا منهم یتلو علیهم، که تلاوت کند من رسول علیهم بر بالای امین امت آیاتی که آیاتای ترا و یعلمهم الکتاب، او تعلیم بتونا را قرآن، تعلیم بتونا را قرآن، والحکمت او حکمت های قرآن را برشان یاد بتا، و یزکیم او توصیه کنه بواسطه قرآن کی تزکیه نفس انسان ها بشود، تزکیه نفس من امت بشود. انک انت العزیز الحکیم، اے پروردگارا تو غالب استی، الحکیم حکمت والا سی در اوامر و نواهی، که یک چیز را امر میکنی و دیگر چیز را نہیں، در حکمت داری. مناسبت این رکوع با امرای ما قبل، در رکوع ما قبل اللہ رب العزت بیان بانی بیت اللہ را ذکر کرد. بانی بیت اللہ کیستا؟ ابراہیم خلیل اللہ. در این رکوع اللہ رب العزت ذکر حماقت من اعرض عن ذکر اللہ، حماقت آن مردمی را ذکر می کند که اعراض از دین ابراهیمی می کند. خلاصہ ان بیت اللہ من مسلمات الیہودی، بیت اللہ از مسلمات یہود اس بعض من کار بکنا. اللہ رب العزت میں فرمایا دو ومن یرغب عن ملت ابراہیم، ادھر حق عبداللہ بن سلام نازل شدہ است. عبداللہ بن سلام از علماء یهود است. ای دو برارزاده داشتن، دو برارزاده، یکی را مهاجر میگفت، یکی را سلمه میگفت، نامش بود، نامش مهاجر و سلمه. نو وقتی که عبدالله بن سلام رضی الله تعالی عنه از یهودیت به دین اسلام گرویده شد، اسلام قبول کرد. برارزاده را انسان دوست داره، باز خوب جوان کم باشه نه. نو اونا را دعوت داد که این دین حق است، در تورات برای ما پیشنگویی شده است، دین اسلام قبول کنیم. نو یکی از اینا ایمان آورد، غالبا مهاجر، و دیگرش اسلام قبول نکرد. اللہ رب العزت اینی آیات را نازل کرد ومن یرغب عن ملتی، رغبه یرغبو سیله است که عن واقع می شود به معنای اعراض است، رو گردانیدن. ومن آن کسی که رو بگرداند عن ملت ابراهیم، از ملت ابراهیمی. نو من استفهام انکاری است، چون که معنی صحیح نمی شود اگر ما معنی استفهام کنم، بلکه من استفهام انکاری با معنی لا یرغبو، اعراض نمی کند عن ملت ابراهیم، از ملت ابراهیم علیه السلام، الا من صفیها، مگر آن کسی که بی عقل باشد، بی عقل کرده باشد نفس خود را. یکی است که در نفس الامر، این نفس او قید را چرا می ماند؟ گوش بگیرین استادای محترم، یک کسی دیوانه است، او غیر مکلف است، او اگر دین اسلام قبول نمی کنه خدا مؤاخذه نمی کنه دیوانه را. اینجا الله گفت که من صفیه نفسه، اعراض نمی کند از دین ابراهیمی
इल्ला मगर आन कसे की खुद را بزور به عقل قرار داده باشه. به عقل خو نیست، عقل داره. این را مخازم میشه. الله بگه ولقد اصطفیناه، بتحقیق اختیار کردیم ما او را، یعنی حضرت ابراهیم یا ملت ابراهیمی را، فی الدنیا در دنیا، و انه فی الاخرة لمن الصالحین، او در آخرت جمله نیکاران است. یاد کو نبی علیہ السلام اذ قال، وقت کی گفت له از برای ابراهیم علیہ السلام، ربه رب ابراهیم اسلم، ای اخلص، اخلاص بکو با امرای دین اسلام، چرا که مسلمان کو بودو. قال اسلمت لرب العالمین، حضرت ابراهیم علیہ السلام گفت ما خالص می گردانیم تمام اعمال و کردار خودرات برای رب العالمین. و وصى بها ابراهیم، وصیت کرد، وصیحت و نصیحت و توصیه کرد، بها بها من ملت ابراهیم، کی ابراهیم علیہ السلام، بنیه ببچای خود، و یعقوبہ کے نواسے اسماعیل اسحاق، ای بچه حضرت ابراهیم است، یعقوب نواسیش است. با کلشان توصیه کرد که به همین ملت ابراهیمی شما باید زندگی خود را تیر کنید. نو قال، گفت، این قال مقدر است. قال گفت حضرت ابراهیم علیه السلام یا بنی ای اولادای ما، ان الله اصطفى لكم الدین، بتحقیق الله تعالی اختیار کرده است از برای شما الدین، دین اسلام را، دین ابراهیمی را، فلا تموتن، نمرین شما الا وانتم مسلمون، مگر در حالی که شما مسلمان باشین. مردن خود در صلاحیت انسان نیست. چرا کم الله تعالی امر میکنه که لا تموتن الا وانتم مسلمون؟ مطلبش این است که یعنی دوام بکنین تا مردن. مطلبش است دوام بر اسلام بکنین تا که میمرین. ام کنتم شهدا، آیا بودین شما؟ یک دفعه یهود آمد پیش نبی علیه السلام، برای نبی علیه السلام گفت الست تعلم ان یعقوب یوم مات اوصى بنیه، آیا توی را نمیدانی که وقتی یعقوب علیه السلام میمرد به بچه‌اش وصیت کرد بالدین الیهودیتی، که شما بر دین یهودیت باقی بمانید. یعقوب علیه السلام به ما مردم وصیت کرده است که یهودیت را اعلان نکنید. الله رب العزت آیات را نازل کرد. ام کنتم، آیا بودین شما او یهودی که در زمانه نبی علیه السلام موجود هستین، شهدا حاضر بودین؟ اذ حضر یعقوب الموت، وقتی که حاضر شد به یعقوب علیه السلام مرگ، دو شما موجود بودین که حضرت یعقوب به بچه‌اش گفت که شما یهودی باشین؟ قطعا نه. اذ قال لبنیه، وقتی که گفت حضرت ابراهیم لبنیه برای بچه‌های خود چی گفت؟ ایرا گفت ما تعبدون من بعدی، وقتی که ما از دنیا رحلت کنیم شما به کدام دین گرویده میشوین؟ کی را عبادت میکنین؟ چرا عبادت میکنین؟ قالو، با یک آواز اولادای یعقوب علیه السلام گفت نعبد الهک، عبادت میکنیم الهک، معبودی تو را که تو کسی را عبادت میکردی او یعقوب، و اله آبائک، و عبادت میکنیم آن معبودی را که عبادت میکرد پدرهای تو کی بود او یعقوب علیه السلام؟ ابراهیم و اسماعیل و اسحاق، اله واحدا، اونا به یک خدا عبادت کردن. من امین خدا ای تو نگفته که شما بر یهودیت باشین. ببین آدم که عقیده سالم نداره شاید دروغ پیشی یک عادی گپ معلوم میشه. دروغ میگوید خیالش میاد که بس خدا خلاص کردیم. چی؟ الله دروغ اینا را ذکر کرد. اینا خو میگوید که یعقوب علیه السلام به بچه‌اش وقتی که میمرد میگوید که شما بر یهودیت باشین. الله میگه شما خو وقت حاضر نبودین. به عوض اینکه او بگوید که بر یهودیت باشین، او برش گفت که شما چرا عبادت میکنین؟ اونا گفت نعبد الهک و اله آبائک ابراهیم و اسماعیل و اسحاق الها واحد و نحن له مسلمون، ما از برای من قاد استیم. تلک امة قد خلت، او یهودی زمانه رسول الله، تلک امة، اگر ابراهیم است، اگر اسحاق است، اگر اسماعیل است، اگر یعقوب است، یا اولادای اوناست، اونا یک جماعتی بود، قد خلت که تیر شده است، لها ما کسبت، از برای اونها آن چیزی که کسب کردن، ولکم ما کسبتم، از برای شما آن چیزی که کسب میکنین شما، ولا تسألون، سوال کردن میشود شما را، عما کانوا یعملون، از آن چیزی که بودن اونا عمل میکردن. حضور هر کس میش با پای خود بز با پای خود چی به تو یک میگه فهمیدی نه؟ و قالو، گفتن این یهود، کونو هودن او نصارا،
شوین شما یهود با اولادا و با مردم می گفت. وقالوا نصارا می گفتن نصارا کونو نصارا شوین تهتدون و به شما برید. اینا بس عقیده شی بود. یهود می گفتن که راه راست یهودیت است، نصارا می گفتن که راه راست نصرانیت است. الله جوابش میگه که تو نیست مثل که شما میگوین، این خو یک طبیعت شماست، این خواهش شماست. قل بل ملت ابراهیم حنیفا، نه یهودیت بر حق نیست، چرا که او خود شرکی نصرانیت هم به شرک مبتلاست. بل ملت ابراهیم حنیفا، بلکہ ملت ابراہیم علیہ السلام حنیف اسماعیل عن کل الاباطل الى الحق. حنیف بمعنی مائل، يعني مائل از تمام بواطل الى الحق وما كان من المشركين. نبود حضرت ابراہیم علیہ السلام من المشرکین. چرا کہ اونا خو می گفتن کہ حضرت ابراہیم یہودی بود، حضرت نصارا می گفت کہ حضرت ابراہیم نصرانی بود. انا می گه شما درو می گوین ما كان من المشركين. يهوديات يهودها ونصارى خو مشرك هستند، حضرت ابراهيم خو مشرك نبود. قولوا آمنا بالله، بگوین او انسانها آمنا بالله، ایمان داریم با الله، وما انزل الینا، و با آن کتابی که نازل شده به طرف ما، وما انزل الی ابراهیم، و ایمان داریم با آن صحایفی که نازل شده به طرف ابراهیم علیه السلام و اسماعیل علیه السلام و اسحاق علیه السلام و یعقوب علیه السلام والاسباط با اولادای اونا. چرا که در اولاد اینها هزارها انبیا تیر شده است. و ما اوتی موسی، او ایمان داریم با آن کتابی که داده شده است موسی علیه السلام را و عیسی علیه السلام را. و ما اوتی النبیون، او ایمان داریم با آن کتابایی که داده شده است به انبیا علیهم السلام، خواه زبور است، خواه انجیل است، خواه صحایفی دیگر است، من ربهم از جانب. یعنی میمان ما و شما چیست؟ آمنت بالله و ملائکتی و کتبه و رسوله. چقدر مزدار سخن است. یهود خو ما را تسلیم نداره، خو ما کتاب اونا را تسلیم داریم که تورات است. الله رب العزت می فرماید لا نفرق بین احد، ما فرق نمی کنیم به اعتبار عقیده و ایمان بین احد منهم، در بین هیچ کدام از آنها، کل را به نبوت او به کتاب الله میشناسیم. و نحن له مسلمون، ما از برای الله منقاد هستیم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم، اگر ایمان بیارد دین یهود بمثل ما آمنتم، بمثل آن چیزی که ایمان آوردین شما به با من شیء که مؤمن هاست. آمنوا بما انتم فإن آمنوا بالله ایمانا مثل ایمانکم، اگر یهود و نصارا ایمان بیارا ایتو ایمان مثل ایمان مؤمنا که ما و شما هستیم. الحمدلله بگوین، بگوین الحمدلله. نو فقد اهتدوا، نو باز اونام بر هدایت قرار میگیرد. و این تولوا، اگر اعراض میکند اونا از ایمان مؤمنها، فانما هم فی شقاق، نو اینا در اختلاف هستند. فسیکفیکهم الله، زود از کفایت میکند اونها را الله تعالی، یعنی اونها را زبون میسازد، ذلیل میسازد، مثل امریکا را که ذلیل ساخت، مثل روسا را که ذلیل ساخت. خدا وعده کرده نه فسیکفیکهم الله، ولو که زمان درازم تیر شود، 20 سالم تیر شود. فسيكفيكهم الله، زود از کفایت میکند اونها را الله تعالی. و هو السمیع العلیم، الله شنونده علم والاست. صبغة الله، رنگ شوین برنگ الله، برنگ دین الله. نصارا یک در میداشت یک قسم بوته میشد، زرد گل میکرد، اونا را جمع میکرد، اولاد که پیدا میشد او را به همین آبی همین گل میشست. و بعد میگفت که الان صار نصرانیه، علی پورا نصرانی شد. الله برش میگه که تو آدم انسان نمیشه، یک عادتی شما هست. در آب زرد بچه تانه که نو پیدا شوره در آب زرد همین تو چی میکنی؟ باز میگن که الان صار نصرانیه. و رنگی الله که او دین الله است، او احسن است. صبغة الله یعنی اسبغوا بصبغة الله، خود را رنگ کنین به دین الله. و من احسن من الله صبغا، کیست خوبتر
من الله از دین الله کذا صبغة نظر و رنگ و نحن له عابدون ما از برای الله عبادت میکنیم. قل بگویا پیغمبرا اتحاجوننا فی الله ایا مقابله میکنین شما او یهود و نصارا با امر ما فی الله در دین الله و هو ربنا حال این است که پروردگار رب ماست و ربکم و رب شما ماست دریخ متفق است. ولنا اعمالنا از برای ما اعمال ماست ولکم اعمالکم و از برای شما اعمالکم شماست. منسوخ بآیات القتال یہ آیات منسوخ است با آیات قتال. فاقتلوا المشرکین حیث وجدتموهم وخذوهم وقتلوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبیلهم. یہ آیات منسوخ است. اینجا خوی معلوم است که اونا را با اعمال خود بمان ایرا با اعمال حالانکه قرآن فاقتلوا المشرکین حیث به اتفاق مفسرین آیات منسوخ است. و نحن له مخلصون ما برای الله عبادت میکنیم به اعتبار اخلاص. ام تقولون آیا میگوید این یهود و نصارا ان ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و الاسباط کانوا هودا. این خبیثا میگفتن که حضرت ابراهیم و حضرت اسماعیل و اسحاق و یعقوب و اولادهای اونا کلشان یهودی بودن او نصارا و یقولون نصارا یقولون میگوید نصارا که حضرت ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و اسباط اینا نصرانی بودن. الله ما شما را یک قسم تعلیم میده که عقل خواهم یک چیز است. قل اانتم اعلم ام الله. ببودن حضرت ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب شما خوب علم دارین یا ما؟ الله میگه که ما علم داریم. حضرت ابراهیم خونه یهودی بود نه نصرانی، زیرا که در زمانه حضرت ابراهیم علیه السلام یهودیت نبود، نصرانیت نبود. یهودیت در وقت موسی علیه السلام پیدا شده است او نصرانیت در وقت عیسی علیه السلام پیدا شده است. در زمانه حضرت ابراهیم علیه السلام نه موسی بود نه عیسی بود نه یهودیت بود. نو چه رقم ایگا پمیزنین که حضرت ابراهیم و اسماعیل و اسحاق یعقوب یا یهودی بود یا نصرانی بود؟ چقدر دروغ. و من ازلم من کتم نیز ظالم تر. من استفهام انکاری به معنی الاس لا ازلم نیز ظالم تر ممن از آن کسی که کتم شهادتا پت می کند گواهی را عنده بنزی الله من الله الله پت می کند گواهی را وما الله بغافل عما تعملون. نیست الله غافل از آن چیزی که عمل میکند یهود و نصارا. تلک امت قد خلت. حضرت ابراهیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب یک جماعت قد خلت که تیر شده است. لها ما کسبت ولکم ما کسبتم. از برای شما چیزی کسب میکنین شما جزای کسب خود را میبینین او حضرت ابراهیم و حضرت اونا جزای کسب خود را میبینند. ولا تسالون عما كانوا یعملون. سوال کردن نمیشود شما را او یهود و نصارا از آن چیزی که کانو بودن حضرت ابراهیم علیه السلام اسحاق علیه السلام یعملون که عمل میکردن. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین.